سلام ارادت خدمت تمامی اعضای چنل. امروز با یک ویدیوی فوق‌العاده جذاب در خدمت شما هستیم که مطمئناً برای عاشقان علم شیمی خیلی جالب خواهد بود. خب بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. در این ویدیو قصد دارم بهتون فرایند افزایش غلظت اسید نیتریک رو توسط سولفوریک اسید یاد بدم و خب همونطور که میدونید ما تماما این کارها رو در محیط کنترل شده و دارای تهویه انجام میدیم تا مشکلی پیش نیاد. این آزمایش به طور کلی نیاز به 2 اسید سولفوریک و نیتریک اسید داره و تجهیزاتی مثل بالون، هیتر، گیره، کندانسور، پمپ آب و دماسنج نیز نقش مهمی دارن که من براتون لیست کلی رو نوشتم اینجا. میتونید ویدیو رو پاس کنید یا تو کپشن بخونید. ما 2 اینجا اسید داریم که اولی سولفوریک اسید با غلظت 98% و مقدار 40 میلی لیتر از برند مرک آلمان و اون طرف نیتریک اسیدی داریم با غلظت 65% و مقدار 18 میلی لیتر از برند فلوکا که یعنی نسبت 2:1 اسید سولفوریک به نیتریک. اینجا یک دماسنج 200 درجه‌ای داریم که خیلی مهم و ضروریه و توجه داشته باشید که ظرفیت دمایی دماسنج در این مدل آزمایش‌ها 200 درجه یا حداقل 150 درجه باشه تا دچار شکستگی نشه. تا من اینا رو بریزم یک سری توضیحات کلی میدم که چرا این روش مناسبه و چطور کار میکنه. خب توجه کنید که در اینجا سولفوریک اسید غلیظ یکی از قوی ترین مواد آبگیره و آب رو به شکل یون‌های هیدرونیوم و بیسولفات توی محلول پایدار نگه میداره. این یعنی اینکه اسید سولفوریک میتونه آب اضافی نیتریک رو جذب کنه و اون رو خالص کنه. و حالا اگه سوالتون اینه که چرا پس خود سولفوریک اسید بخار نمیشه و مخلوط نمیشه با نیتریک، دلیلش اینه که سولفوریک اسید دمای جوش بالاتری نسبت به نیتریک داره که در ادامه ویدیو هم گذاشتم. پس در دمای مناسب 150 درجه سانتیگراد که در ادامه باز همونو گذاشتم باعث میشه واکنش به درستی پیش بره. بهتر از این بستای روداش هم استفاده بشه که باعث میشه گاز و بخارهای سمی ازش خارج نشه و اتصالات محکم بمونه سر جاش. بعد از اینکه هیتر رو روشن کردیم من اینجا 2 براتون نقطه جوش آوردم، نقطه جوش اسید سولفوریک و نیتریک، و مهمترین بخش ماجرا اینه که این رو باید شما روی 150 درجه بذارید تا درست پیش بره. یه فویل آلومینیومی ساده اینجا میتونه عایق بندی حرارتی، جلوگیری از اتلاف گرما و محافظت از اسید نیتریک در برابر تجزیه رو انجام بده. بعد از گذشت مدتی بخار NO2 اسید نیتریک اینجا دیده میشه و حتما اینجا یک بار دماسنج رو هم چک کنید تا ببینید به حد نصاب رسیده یا نه، ولی سعی نکنید دمای هیتر رو عوض کنید و بذارید همونطور بمونه که حالا ما اینجا هم دمای 60 درجه رو داریم که به حد نصاب نرسیده فعلا. گاز NO2 که به رنگ قهوه‌ای مایل به قرمز اینجا دیده میشه به شدت برای سلامتی مضره و این گاز به راحتی در بافت‌های بدن حل میشه که باعث مشکلات جبران ناپذیر میشه. پس حتما از عود شیمیایی با مکش بالا باید استفاده بشه. چک بعدی دماسنج اینجا عدد 80 رو نشون میده که یعنی واکنش به درستی داره پیش میره و مشکلی وجود نداره.
خب اینم از نتیجه کار که بهمون اسید نیتریک 95.98% داده که فوق‌العاده بازدهی خوبی است با این روش، که به اون اسید نیتریک دودی یا فیمینگ نایتریک اسید هم میگن. و اگه بخوام چند نمونه از کاربردهاشو بگم، اینا توی ساخت مواد منفجره مثل نیتروگلیسرین استفاده میشه. توی سوخت موشک‌ها و صنایع متالورژی هم نقش خیلی پررنگی داره. در نهایت هم میرسیم به تست این اسید نیتریک دودی که ما این اسید رو داخل ظرف درپوشدار ریختیم که اثرش از بین نره. و من در ادامه ویدیو چیزی نمیگم تا کامل این آزمایش رو ببینید و اگه سوالی هم داشتید تو قسمت کامنت ها برامون مطرح کنید تا ما پاسخگو باشیم.